بالا بشید بیا 15 طرف اونم کنده شده اونم ازیش کامری که فروختن بالا بگیر اصلا این بابا رو خیلی هم کلبه‌های گرم رستوران کوهستان چای نجوم غذا رستوران کوهستان چای خیلی غذا برای گرم کامری که فروختن بالا بگیر اصلا این بابا رو تقاطع بالا هست چای خیلی غذا بالا گل بالا چای گرم سالن گرم بنج با صفحه بالا یه نگاه بنداز بالا چه گل بالا چه این بالا حالا چشونه چه گرم کبابی برنجین و ندام چه غذا است بالا نگاه کن خانم حالا چه گرم چای گرم داریم بفرمایید من خیلی نمیدونم که خیلی چطور دیگه من نمیدونم
خانم عکس نمی‌خوایم بگیریم؟ با کنار زنه بنیم سرش دفاعی ناره خانم سم حرف من نمی‌گیری حالا اصلا دارم از خدا ازت نگیر اون یکی بالایی هم میذاری میزونی خودم کنده شده اونم ازیشه برای چقدر بردی دیدش که کنده باشه کنده شده کنده شده ازم الکنین چایگاه رو خیلی خوش شده خدا خوش این بالا بشه این بالا رو آیا غذا این دارید؟ آیا میدانستید ما تخفیف داریم؟ اینو ما رو ببینیم با آقا با صفحه ما رو ببینیم بفرد شیش دقیقه قاعدی باید رو بستن داریم غذا به شرط گیر کرد غذا بودیم خیلی زن باید بچه‌ها چای خیلی 200 تومن بده نباشه قال بده دوستان حالا باغ گل آلاشی‌های رو بسته باغ خالی و کرسی‌های سنتی بدون خانم بالا بشین غذا شایگندی هم دارید بفرمایید غذا بالا آقا فلان چنین تماسی دارن شما خانم این بالا شبکه که 200 تومن غذا نمی‌خوره Ay,
بیایید داخل ها بشینید در واقع بالا کنید رفت آقا سرگی رو بلا سرگی بالا بشید بیا 15 طبقه است کامل بیا غذا چای قلیون 200 غذا میل کنیم چای قلیون رو ایران خانم ها و آقایون با دستای خود روبرو هستند. هفت طبقه آلاجین نقاشان اینم میشه غذا بخوری اگه غذا میخوری چای اینو غذا حالا چقدر گرم داره لب بخوری هم بره کرسی اونجا اینجا خانم زیر کرسی بشین جای گرم خانم این بغل میشه یک کرسی داریم ما شهست باقالی بلان قیدون چه بفرد خوش اومدیم خانم کرسی مونم گرم گرم نمیشینید
بفهم تقوى طول آسه شای غیر قصد بس فرمایی بشین اینجا منم گرم چای زغالی آش بخوریم. سلام جا برام بشین سلام داریم ما شرشی لبو ماغالی سلام صبح بخیر اینجا بشین گرم شام داریم موزیک زندگی دریا خانوارت هم برمیگرده محافظ ما لباشک خانم بریم